چشم دل باز کن که جان بینی، آنچه نادیدنیست آن بینی. گر به اقلیم عشق روی آری، همه آفاق گلستان بینی. همراهان جان درود، روزتون پر از انوار مهربانی. جستجو در شگفتی‌های میدان نقش جهان رو ادامه میدیم و اگه به یاد بیارید در ویدئوی قبلی ازتون پرسیدم از میان 5 ستون قدرت دولت صفوی یعنی سیاست، مردم، مذهب، اقتصاد و ورزش کدوم مهمتره؟ خب نظرات خیلی مختلفه. اکثرا به مردم اشاره کردن که با مفاهیم دنیای امروز مثل دموکراسی و حقوق بشر هماهنگی داره. اما اجازه بدید ببینیم دیدگاه دولت صفوی چه چیزی بوده. در دنیای قدیم قلب مرکز فرماندهی و مهمترین عضو بدن بود، درست برعکس دنیای امروز که سر انسان به عنوان مرکز فرماندهی شناخته میشه. حالا ما 400 سال به عقب برمیگردیم. قلب میدان نقش جهان کجا بود؟ درسته، کاخ آلقاپو. بنابراین از دیدگاه امپراتوری صفوی سیاست مهمترین ستون قدرت هست. بنابراین بلند مرتبه ترین کاخ دنیا رو در 6 طبقه به وجود آوردن و اگه خوب دقت کنید متوجه میشید که کاخ نسبت به دیگر ساختمان‌های میدان یعنی مسجد جامع عباسی، مسجد شیخ لطف‌الله و سردر بازار قیصریه یک قدم جلوتر هست و بر اونها اشراف کامل داره که این خود دلیل دیگری بر اهمیت سیاسته. آنها معتقد بودند سیاست همچون یک مرد و بقیه عناصر قدرت مانند همسران او هستند. حالا اگه قلب این مرد قوی و آرام باشه همه چیز قوی و آرام خواهد بود و در غیر این صورت همه چیز در ضعف قرار میگیره. حالا اجازه بدید بریم و این کاخ شگفت‌انگیز و رویایی رو ببینیم و اسرار بیشتری رو کشف کنیم. اما قبل از اون آیا متوجه شدید که این کاخ 6 طبقه از نمای روبرو 2 طبقه است؟ خب دوستان، اولین چیز عجیبی که هنگام بازدید کاخ آلقاپو با اون مواجه میشیم تعداد طبقات کاخ است که از روبرو 2 طبقه، از کنارها 3 طبقه و از پشت کاخ 5 طبقه دیده میشه. با این حال وقتی از داخل طبقات کاخ رو میشماریم با احتساب همکف با 6 یا 7 طبقه مواجه میشیم. همینطور در هر طبقه با منظره متفاوتی از کاخ، میدان نقش جهان و شهر روبرو میشیم. کاخ دارای 52 طاق است که درهای بسیار نفیس و جواهرات گرانبها اونها رو تزیین میکرده
ولی متاسفانه در حال حاضر هیچ اثری از اونها به جا نمونده. این هم ورودی اصلی کاخ آلقاپو. در حال حاضر قیمت بازدید اکثر مکانهای تاریخی برای هموطنان 30,000 تومان و برای خارجی ها 250,000 تومانه. اما آلقاپو به معنای در گرانبها یا دروازه عالی قدر هست و دلیل این نامگذاری هم این هست که مشهور شاه عباس اول درب حرم امام علی رو تعویض کرد و در قدیمی رو از نجف به اینجا برد. عبارت انا مدینة العلم و علی بابها که در بالای در نوشته شده رو تأکیدی برای این مطلب میدونن. البته در بعضی از منابع گفته شده عالی به معنای علی هست و در نتیجه اسم کاخ دروازه امام علی میشه که با لقب شاه عباس یعنی کلب آستان علی هماهنگی داره. و یا عالی رو آلا با الف به معنای رنگارنگ نوشتن که به جهت هنرهای متنوع و زیورالاتی بوده که در کاخ وجود داشته، بنابراین معنای آلقاپو دروازه رنگارنگ میشه. همونطور که ملاحظه میکنید مثل اکثر ساختمانهای قدیمی در ایران 2 سکو در 2 طرف در دیده میشه. این سکوها به این دلیل بوده که مردم یا میهمانان خسته بتونن اونجا بشینن و استراحت کنن. اما برخلاف دیگر ساختمانها سکوهای کاخ آلقاپو برای استراحت نیست، بلکه آستان ورودی کاخ بوده که بسیار مقدس شمرده می شده و افراد هنگام عبور یا ورود به کاخ بایستی به آن بوسه می زدن و بی احترامی به اون مجازات شدیدی داشته. با ورود به کاخ متوجه یک فضای 4 گوش با طاقی بلند و تزئینات اسلیمی و خطایی میشید. هر یک از این زوایای 90 درجه محل استقرار یک نگهبان بوده که 2 نکته بسیار جالب داره. اولین نکته این هست که هر نگهبان نماد یک چشم هست و هر فرد هنگام ورود به کاخ از جلو و عقب توسط 4 چشم و در شعاع 360 درجه مراقبت می شده و 4 چشمی مراقب بودن یک ضرب المثل معروف در زبان فارسیه. دومین نکته خاصیت اکوستیکی این زوایا هست، به طوری که با برگشتن به سمت دیوار هر زاویه به صورت ضرب در میتونید به آهستگی با نفر مقابل گفتگو کنید و نفر مقابل صدای شما رو به وضوح میشنوه. یعنی شماره 1 و 3 با همدیگه میتونن صحبت کنن و شماره 2 و 4 هم با همدیگه میتونن صحبت داشته باشن. اما برای ورود به ساختمان اصلی کاخ با 3 در دیگه مواجه میشیم که 2 در اول درهای اضطراری یا به قولی درب مخصوص خدمتکاران و نگهبانان بوده که دارای پله‌های بلند، کم عرض و مارپیچ هست، به طوری که عرض پله‌ها در طبقات 5 و 6 باز هم کمتر و بالا رفتن از اونها سخت‌تر میشه. 2 دلیل ساختن پله‌ها به این صورت رو توضیح میده. دلیل اول این هست که معماران عصر صفوی راه پله رو یک فضای غیر مفید میدونستن، بنابراین سعی میکردن فضای کمتری رو به اون اختصاص بدن. و دلیل مهمتر این هست که اگر خطری جان شاه رو تهدید میکرده، شاه میتونسته به تنهایی از خودش دفاع کنه، چرا که اولا بالا بردن سپر در این راه پله ها عملا غیر ممکنه و در ثانی تنها 1 نفر میتونسته در مقابل شاه یا نگهبان قرار بگیره که مسلماً دست برتر از آن کسی هست که در قسمت بالا ایستاده.
از طرف دیگه با کشته شدن مهاجم اول بدن او همچون سدی مانع هجوم سریع نفر بعدی می شده. همونطور که می بینید پنجره‌هایی برای ورود نور در کل پلکان در نظر گرفته شده که طراحی دقیق اونها ضمن تأمین روشنایی مورد نیاز نور رو بر روی دیوار مقابل میتابونده و این باعث می شده اگر شخصی بدون صدا قصد بالا آمدن از پلکان رو داشته باشه سایه او بر روی دیوار می افتاده و نگهبان متوجه او می شده. همین مکانیزم در شب با روشن کردن مشعل در همین نقاط مشخص تکرار می شده. البته نکات امنیتی دیگری در کاخ در نظر گرفته شده که مجموع این پیشبینی‌ها و مراقبت‌ها باعث شده که هیچ تروری در کاخ آل کاپو گزارش نشه. خب دوستان، به پایان بخش اول رسیدیم. در ویدئوی بعدی اسرار بیشتری از کاخ آل کاپو رو برای شما بیان می‌کنم. متشکرم.